تن آدمی شریف است با جان آدمیت. نه همین لباس زیباست نشان آدمیت. اگر آدمی به چشم است دهان و گوش و بینی چی میان نقش دیوار میان آدمیت. خور و خواب خشم شهوت شغب است و جهل و ظلمت حیوان خبر ندارد ز جهان آدمیت. طیران مرغ دیدی تو ز پایبند شهوت بدرای تا ببینی طیران آدمیت. اگر این درنده خویی ز طبیعتت بمیرد به یک عمر زنده گردی بر روان آدمیت. نه بیان فضل کردم که نصیحتی تو کردم، هم از آدمی شنیدیم بیان آدمیت. دوستان گرام، برادران، خواهران، مادران، فرزندان، قوم و قبایل و ملت پاک نژاد تاجیک، همین حالا ما با چشمان شما در مقبره حضرت سعدی بزرگوار، پیر تاجیک، پیر ادبیاتی کلاسیکی، حرفه‌ای، صوفی فارس و تاجیک قرار داریم. خدا کند که همه شما را این زیارت میسر بگردد و از نام شما دعا میکنیم که سعدی را که جایش جنت هست در جنت مستحکمتر موقع بگیرد. خدا رحمت و مغفرت کند و خود را در قرآن گنجانیده است. ضمناً با اجازت شما من یک غزل از سعدی میخوانم که پاسخگوی حال و حالت همه ما باشد و نصیحتی که حضرت سعدی هزار ساله ها بر ملت تاجیک، ملت ایرانی خوف آریایی کرده است. تن آدمی شریف است با جان آدمیت. نه همین لباس زیباست نشان آدمیت. اگر آدمی به چشم است دهان گوش بینی چی میانی نقش دیوار میان آدمیت. خور و خواب و خشم و شهوت شغب است، جهل ظلمت حیوان خبر ندارد ز جهان آدمیت. طیران مرغ دیدی تو ز پایبند شهوت برای تا ببینی طیران آدمیت. اگر این درنده خویی ز طبیعتت بمیرد به یک عمر زنده گردی مثل سعدی بر روان آدمیت. نه بیان فضل کرد او که نصیحتی ما کرد او، هم از آدمی شنیدیم بیان آدمیت. خدا حضرت سعدی را طریقه رحمت شایسته جنت بگرداند. درهای بهشت که همیشه بر رویش باز است هیچ وقت پوشیده مباد و توسط اشعار سعدی شیرازی ملت ما، یکی ما هواداران سعدی را نیز خدا عنایت بگرداند و جنت را سزاوار بگرداند برحمتک یا دانی که چیست دولت دیدار یار دیدن، در کوی او گدایی بر خسروی گزیدن، از جان طمع بریدن آسان بود ولیکن از دوستان جانی مشکل توان بریدن. خواهم شدن به بستان چون غنچه با دلی تنگ، وانجا بنک نامی پیراهن دریدن، گه چون نسیم با گل رازی نهفته گفتن، گه سیر عشق بازی از بلبلان شنیدن. فرصت شمار صحبت که از این دو راه منزل،
چون بگذریم دیگر نتوان با هم رسیدن. بوسیدنی لبی یار اول زیده است، نگذار کاخیر ملول گردی از دست و لب گزیدن. گویی که رفت حافظ از یاد شاه یحیی، یا رب به یادش آور درویش پروریدن. و این هم آرامگاه حضرت حافظ شیرازی، لسان الغیب. من این آرامگاه را با چشمان شما زیارت میکنم عزیزان. امروز شاه انجمن دلبران یکیست. دلبر اگر هزار بود دلبران یکیست. من از برای آن دل و دین داده ام به باد. عیبم مکن که حاصل هر دو جهان یکیست. سوداگران عالم پیندار را بگو سرمایه کم کنید که سود و زیان یکیست. خلق زبان به دعوی عشقش گشاده اند. ای من غلام آن که دلش با زبان یکیست. الایمان اقرار باللسان و تصدیق بالقلب، میگوید حضرت حافظ. خلق زبان به دعوی عشقش گشاده اند. ای من غلام آن که دلش با زبان یکیست. حافظ بر آستانه دولت نهاده سر. دولت در آن سر است که با آستان یکیست. خدا رحمت و مغفرت کند حضرت حافظ را، لسان الغیب را، حافظ تاجیک را. ما شهروندان تاجیکستان هستیم و برای تاجیکان دو کعبه وجود دارد، یک در مکة الله و دیگر در شیراز. ما با سعدی و با حافظ و با خواجو شیراز را، ایران را دوست می‌داریم و شما را جزو از خود می‌دانیم و پیوندگری مسلمانان تمام عالم اگر کعبة الله باشد، پیوندگری آریایی ها، آری تبارها، تاجیکان، فارس ها، دری ها حضرت حافظ است. خدا طریقه رحمت شایسته جنت بگرداند. موصل ما را در این دنیا با فرهنگ و در اون دنیا با خدای حق. الله اکبر. اگر شما سراسیمه نیستید مردم اینجا، ما مردم تاجیکستان در اونجا یک بزمی حافظی هم می‌آوریم. بزمی رندی. رندانه. شما مرحمت. این شب ز غمت میان خون خواهم خورد و از بستر عافیت برون خواهم خورد. باور نکنه خیال خود را بفرست تا در نگرد که به تو چون خواهم. نسیم صبح سعادت بدان فشان که تو دانی. گذر به کوی هنر کن در آن زمان که تو دانی. من این حروف بگفتم چنان که غیر ندانیست. تو هم زی روی کرامات چنان بخوان که تو دانی. حضرت حافظ. درود برای شما. ای بیرینگان مکن ای زاهدی پاکیزه چری، که گناه دیگران بر تو نخواهند نوشت. من اگر نیکم اگر بد تو برو خود را باش. هر کسی آن برود عاقبت همه کس طالب یارند. از عاقبت روزی ازل. تو پسی پرده چی دانی که خوب است و زیست. نه من است. باغ فردوس لطیف است ولیکن زینهار. تو غنیمت شمار این سایه بید و حافظا روزی ازل گر به کفاری جامه. حافظا روز اجل گر به کفاری جامه. یک سر از کوی خراباتی برندت به بهشت. مجده وصل کی میدونه بخونه پوره؟ مجده وصل تو کسری. خنی ابرو تو بر یاد آمد.
حالتی رفت که مهراب با فریاد آمد دیگر از من طمع عقل و دل و هوش مدار که این تجلو که تو دیدی همه برباد آمد باده صافی شد و مرغان چمن مست شدم باده آورد گل و این بادی صفا شاد آمد همه آوازی بکنید. ای عروسی ازل از بخت شکایت منمای هجله خوص بیارای که داماد آمد دل فریبانی نباتی همه زیور بستن دلبری ماست که با خستی داماد آمد کسر جان برخیزم طایر خودسم و از دام جهان برخیزم یا رب از ابر هدایت برسان بارانه یا رب از ابر هدایت برسان بارانه تشتر زان که چو گرده زمیان برخیزم تشتر زان که چو گرده زمیان برخیزم با ولای تو که گر بنده خویشم خوانی کز سر خواجگی کون و مکان برخیزم گرچه پیرم تو شب